روحان. بله بابا. داری گریه میکنی؟ نه. یادته بابات قدرت توه. بله یادمه. من سکته قلبی کردم. میدونم. نخند بابا. نه میخندم رو. مامانت منو به خنده انداخته. اینو بر ندارید، نیاز به اکسیژن دارید. خواهش میکنم آقای دکتر، من خوبم. همگی مراقب باشید. هولتر قلبو نگاه کنید، ریتمش نامنظم نشه. امروز مامانتو دیدم. وقتی دیدمش مثل قبل نبود. میدونی داشت راضی میکرد، عذرخواهی هم کرد. یادته قبلا که مهمون میومد الکی ازشون عذرخواهی میکرد. میدونی اون نقطه ضعف منه. تو این سالها هیچ وقت فکرشم نمی کردم که باید بدون اون زندگی کنم. برای همین نتونستم ادامه بدم. برای همین اومدم اینجا. قبلا با هم دعوا میکرد و آشتی میکرد، همونطوری که تو رو دعوا میکرد و بعد آشتی میکرد. اون موقع حس میکردم فقط مادر تو نیست، یه ذره مادر منم هست. اگه مامان بذاره و بره بچه چی کار میکنه؟ گریه نکنی یا باشه؟ نه بابا. آفرین. بقیه حرفا رو بعدم میزنیم. الان بخواب بابا. نه رو بذار بیدار بمونم. بهم نگو بخواب. چرا بخوابم؟ باشه ببخشید، بیدار بمون بابا. بیدار باش. یه رازی رو بهت بگم. آره بابا. چند وقتی یاد بابام نمی افتادم. میدونی چرا؟ آخه چرا؟ تو خوابم نمی اومد، تو بیداری می اومد پیشم میشست. میپرسید کل روزو چیکار کردی؟ تو دفتر فرصت داری؟
رشوه که نمیگیری. ثبت نام روحام چی شد؟ ثبت نام که کردم میپرسید درسشو خوب میخونه یا نه؟ مشقاشو چک میکنی؟ بعدم میگفت به روحام بگو که آدم خیلی بزرگی میشه، خیلی بزرگ میشه. من حتما آدم بزرگی میشم بابا. یادت باشه که میگفت آدم بزرگ اونیه که تو جیبش حقوقش باشه، نه قیمتش. روحام یادت نره، این حرفم یادت بمونه. روحام دکتر تزریق انجام بدید. ضربان قلبش تو بالا خوابت همو میبینی؟ بله دکتر. باشه بابا. من هر روز میام باشه. من هر روز میام باشه. آقا دانیال صدای منو میشنوید؟ آقا دانیال بابا بچه رو ببرید بیرون سری لطفاً. روحام تو خوابت همو میبینی؟ آماده شوک باشید. روحام 3 تو خوابت هم دیگر رو میبینی؟ 1 3 2 1 روحام تو خوابت همو میبینی؟ بابا حالش خوبه؟ خیلی متاسفم خانم، دیگه بینمون نیستن. بابام بهم گفت همش میاد بخوابم. بهم قول داد.
همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.